یه مرد به همسرش زنگ زد و گفت عزیزم بیا بیرون. زنه که اومد بیرون دید یه ماشین سفت دم در پارکه. مرد گفت اینو واسه تو خریدم، حالا برو عشق کن. زن از خوشحالی جیغ کشید. اون شب لباس قشنگ پوشید و غذای مورد علاقه شوهرشو درست کرد و با اشتیاق منتظر مون تا با هم جشن بگیرن. اما شوهر خونه نیومد، فقط تماس گرفت و گفت عزیزم حساب کتابم مونده، امشب شرکت میمونم. صبح که برگشت زنه با شوق رفت بغلش کنه، اما مرد فقط یه آیفون جدید بهش داد و گفت باید برم دیرم شده. زنه گفت عزیزم صبر کن بعد با حرف بزنم، ولی مرد رفت. شب بعد زنه دید که مرد تو دیر وقت داره کار میکنه. گفت خیلی دیره بیا بخوابیم. مرد گفت تو برو من هنوز کارم مونده. صبح که شد مرد دوباره آماده شد که بره، ولی این دفعه زنه جلوی در ایستاد و گفت عزیزم یکم وقت بده با حرف دارم لطفا. مرد جواب داد دیرم شده باید برم، میفهمی؟ زنه با بغض گفت تو دیگه وقتی واسه من نداری، همش درگیر کاریتی. مرد نیشخند زد و گفت 2 ماه پیش یادته اون روز خسته و گرسنه اومدم خونه، گفتم میشه غذا درست کنی؟ گفتی خودت درست کن. گفتی عشق ماشین و آیفون نمیخره، اون پوله که میخره. بعدش هم یه لیست دادی از چیزایی که دلت میخواست و گفتی دوستات همه اینا رو دارم ولی تو نه. زن سرشو پایین انداخت و خجالت کشید. مرد ادامه داد من این 2 ماه شب و روز کار کردم تا آرزوهاتو برآورده کنم. الان یه ماشین داری، یه آیفون جدید داری، یکم دیگه خونه بزرگتر میگیرم واسه. اما توی اون لیستت هیچ جا ننوشتی که وقت منو یا عشقمو میخوای. اشک تو چشای زن جمع شد. لیستو برداشت و پارش کرد و گفت من دیگه هیچ کدوم اینا رو نمیخوام، فقط خودتو میخوام. منو ببخش. حالا به نظر تو پول مهمتره یا عشق؟ تو کامنت ها برام بنویس. اگه میخوای ویدیوهای بیشتری ببینی ما رو فالو کن.